ممنون. تارا تو از زندگیت راضی؟ برای اون حرفی که صدام زدی اون حرفو بزن. چه حرفی بوده که میخواستی واضح بگی؟ اگه راستشو بپرسی قبل از شراکت من نمیدونستم که فرهان شریک کاریمه. البته این بحثش جداست که بعد از شراکتمون من خواستم با فرهان دوست بشم. اما تو چرا همچین کاری کردی؟ چون فکر میکنم تو توی اون خونه خوشحال نیستی. رفتار آدمای اون خونه اصلا با تو خوب نیست تارا. رفتار آدمای اون خونه اصلا با من خوب نیست؟ مگه اینو توی خوابت دیدی؟ نه. یه زن از خانواده‌تون اینو به من گفت. الو فرهان؟ ببینم چرا اونجا اینقدر سر صداست؟ ببینم تو بیرونی؟ منم توی همون مسیرم. باشه سریعتر بیا. چی گفت؟ قراره الان بیاد اینجا، تو دیگه برو. آبجی خیلی سوء استفاده جویی. همین که کارت انجام شد میخوای منو دک کنی؟ آره خب دیگه خواهر تو هم. یالا برو، اگه اینجا ببینتت همه نقشامون از بین میره. گم شو از اینجا. از اینجا نمیرم، میرم یه گوشه وای میسم. هر جا میری فقط برو. کی این حرفو بهت زد؟ روزی که ارسلان مریض بود من زنگ زده بودم. یه زن گوشی و جواب داد و به من گفت که تو رو از اونجا بیرون کنم. ببین تارا جان، اگه حرف اون زن دروغه و تو از زندگیت راضی هستی، پس مطمئنا اون زن نمیخواد تو توی اون خونه بمونی. به نظرت اون زن کی میتونه باشه؟ به نظرت اون زن کی میتونه باشه؟ زرین. چی شده؟ فرهان خیلی گرسنم شده، لطفاً بریم داخل و غذا بخوریم. لطفاً بریم. जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां چی شد فرهان؟ این که تارای خودمونه. اون باهات قهر کردی؟ کی؟ از کی داری حرف میزنی؟ همون کسی که پشت سر هم داری بهش زنگ میزنی و اونم اصلا به زنگات اهمیت نمیده و هر بار رد تماس میده؟ آره یه همچین چیزیه فرهان. از کی باهات قهر کردی؟ از دیشب. فرهان همین الان بهش زنگ بزن تا راست و دروغش مشخص بشه. چطور؟ خب
اگه بخواد راست بگه میگه الان با بلال اینجا نشسته. و اگه دروغ بگه؟ اگه دروغ بگه همه چی معلوم میشه که اینو بلال دارن تو رو گول میزنن. تو فقط باید بهش زنگ بزنی. فرهان داره زنگ میزنه. اگه من جوابشو بدم و بعدش بهش بگم که تو با منی، نمیدونم اون در مورد من چه فکری میکنه. تارا تو گوشی تو جواب بده. ممکنه کار مهمی داشته باشه. اول گوشی رو جواب بده و بپرس موضوع چیه. جواب بده تارا. الو؟ تو کجایی؟ من توی رستورانم. با کی هستی؟ این کدوم رستورانه؟ بده من گوشیو. فرهان، تارا الان با منه. داداش به زور تونستم راضیش کنم اینجا بیاد که در مورد راضی کردن دوست دخترم یه راه حل نشونم بده. یه کاری کن، تو هم بیا اینجا. به جای 2 فکر اگه 3 فکر بشه پس مطمئناً یه راه حل خوب پیدا میکنیم. معذرت میخوام داداش، من باید زرین رو برسونم خونه، وگرنه به جمعتون ملحق میشدم. باشه، مشکل رو حل کردیم بهت خبر میدم. حتی تارا خودش میتونه بهت بگه، چون اکثر زنها به شوهرشون دروغ نمیگن. آره راست میگی، هر زنی مثل تارا نمیتونه بشه. بعضی زنها هستن که شوهرشون رو احمق فرض میکنن و برای ثابت کردن دروغشون تا هر حدی میتونن پیش میرن. خدا تو شکر کن که تارا همچین زنی نیست. خب دیگه گوشی رو قطع کن، وگرنه تارا لج میکنه و از اینجا میره. خداحافظ. تارا لطفاً آروم باش. فرهان چی شده؟ آرومتر برو فرهان. چی شد؟ ساکت توی ماشین بشین.